چرا دیگر دلم نمیخواهد هیچ کار برای هیچ کسی بکنم؟ چون برای کارهایی که حالا کردیم کسی ما را ندیده. برای راحتی عزیزان ما از راحتی خود زدیم گذاشتن پای وظیفه ما. برای رشد و پیشرفت دوستهای ما هر کار توانستیم کردیم. گفتند میخواستی نکنی، مگر ما غیر از این که زحمات ما دیده شود چیز دیگری میخواستیم؟ همانها باعث شدند در وجود ما یک ترس پنهان شکل بگیرد که هر وقت خواستیم کاری انجام بدهیم اضطراب همه وجود ما را بگیرد و به خود ما بگوییم دیگر نه، دیگر اشتباهات گذشته را تکرار نمی کنم. تکرار می کنم، دیگر اشتباهات گذشته را تکرار نمی کنم.